اگه فکر میکنی حمص فقط یه دیپ ساده است 30 ثانیه صبر کن. 90% آدما حمص رو اشتباه درست میکنن. با یه تغییر کوچیک حمصت میتونه رستورانی بشه. اول از همه 2 پیمانه نخود رو خوب میشوریم و میذاریم 12 ساعت خیس بخوره. خیس خوردن حبوبات مخصوصا نخود خیلی مهمه، چون هم زود میپزه هم مقدار زیادی از نفخش میره. حتما چند مرتبه آبش رو عوض کنید. بعد نخود خیس خورده رو میذاریم بپزه. حالا میرسیم به نکته اول و مهمترینش، پوست گرفتن نخود. میدونم کار خسته کننده ایه، ولی این کار بافت حمص شما رو کاملا متحول میکنه. نکته دوم ترتیب اضافه کردن مواده. خیلیا همه چی رو با هم میریزن و اصلا پوست نخود رو نمیگیرن. اول نخود رو میریزیم، بعد 2 حب سیر تازه، نمک، پودر زیره سیاه و همه رو با هم مخلوط میکنیم. بعد 5 قاشق غذاخوری ارده اضافه میکنیم و 1 دقیقه هم میزنیم تا همه مواد به خوبی با هم مخلوط بشن. اینجا به جای آب معمولی آب یخ میریزیم. این کار باعث میشه حمصمون خیلی نرم و کرمی در بیاد. سرمای آب باعث میشه مخلوط حمص پف ملایمی بگیره. من یکی از موادی که توی طعم حمص خیلی تاثیر داره فراموش کردم اضافه کنم. حالا شما تو کامنت ها بهم بگید چی بوده. اگه اولین بار وارد کانال شدی باید بهت بگم اینجا قراره دور هم ساده و خوشمزه بپزیم. با پشت قاشق موج ایجاد کنید. لایه اول روغن زیتون، لایه دوم ادویه که شامل پودر زیره، پودر پاپریکا و مقداری جعفری خشک هست تزیین می‌کنید. حالا حمص شما آماده است. ببینید چه بافت نرم و رنگ زیبایی داره. اگه اینجور آموزش ها رو دوست دارید حتما سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. برای کنار این حمص خوشمزه نیاز هست به کروتان ترد و طلایی. من چند تکه نون تست پروتئینی رو برش زدم و با چند اسپری روغن روش گذاشتم داخل فرن 10 دقیقه تا برشته بشه. اگه دوست داری غذاهای عربی دیگه رو یاد بگیرید ویدیوی مجدد غذای عربی با عدس و اسفناج رو حتما ببینید. لینکش بالای صفحه هست. مزه‌اش رو تصور کنید. ترکیب طعم لیمو، ارده و ادویه واقعاً بی‌نظیره. مرسی که همراه هم بودین. تا ویدیوی بعدی دلتون شاد و غذاتون خوشتر.